سلام، خوش اومدی به چنل ادویکیشن تیوی. برگشتم با درس 16 آموزش مواد فتوشاپ. امروز میخوام ابزار براش رو که حدی آموزش بدم و بقیه آموزش میمونه برای جلسات بعد. ابزار براش اینجا هست و وقتی نشانگر موضوع روش نگه داریم اسم ابزار و کلید دسترسی سریع به این ابزار ظاهر میشه. انتخابش میکنیم. برای رفتن به بخش تنظیمات این ابزار از جمله اندازه و شکل قلمو روی این فلش رو به پایین کلیک میکنیم. این یکی فلش. از این قسمت میتونیم شکل قلمو و زاویه قلمو رو مشخص کنیم. از این قسمت میتونیم اندازه قلمو رو مشخص کنیم. در قسمت هاردنس میتونیم شدت اثرگذاری قلمو رو تعیین کنیم. میذاریمش روی 0 که الان هست و باهاش کار میکنیم و حالا میذاریمش روی 100 و باهاش کار میکنیم. منظور شدت اثرگذاری این هست بچه ها. در این قسمت هم بچه ها میبینید که قلموهای وجود داره. اینا قلموهایی هستن که در استفاده های اخیرمون به کار گرفتیم. این قسمت در آخرین قسمت هم که اینجا هست براتون یک سری قلموهای پیشنهادی گذاشته که هر کدوم هاردنس، شکل و اندازه و زاویه خودشونو دارن. از قسمت تاگل لیبر ستینگ هم میتونید به تنظیمات پیشرفته این ابزار دسترسی داشته باشید که تو درس‌های بعدی راجع به اینا بیشتر صحبت میکنیم. قسمت مود هم روی اثرگذاری این ابزار تأثیر میذاره که الان نحوه کارشو نشون میدم. مثلا الان روی نورمال هست، مثلا اینجا میکشم، بعد حالا مثلا به این گزینه میذاریم هاردنس رو کم کنیم. خیلی خب بچه ها، این درس هم تموم شد. لطفا تمرین کنید، هیچ چیزی جای تمرین رو نمیگیره و ما پله پله پیش میریم و قسمت های جدیدتر و پیشرفته تر هم میرسیم. صبور باشید. خیلی ممنون. خدا نگهدون.